آره همه اون تغییراتی که گفتی رو انجام دادم. تو چکشون کن و بعد بهم بگو که کارو شروع کنم. باشه؟ باشه. مرسی سغرا. واقعا این واقعیت داره. اگه تو نبودی من نمیدونستم چی کار باید کنم. چی؟ آره. بعد فوت آصفه این تو بودی که منو تنها نذاشتی. وگرنه حتی خانواده‌ام تو سختی آدمو تنها میذارن. من نمیتونم لطفتو جبران کنم. این چه حرفی میزنین آقا؟ آخه چه لطفی؟ من ازتون حقوق میگیرم. ببین سغرا، حرف پول نیست. حرف احساس و مسئولیته. من از کارت خیلی راضیم. اگه به کمکم نیاز داشتی حتما بهم بگو، خوشحال میشم. خیلی ممنونم آقا. میتونم برم چون باید یه جای دیگه برم واسه کار. آره برو، خسته نباشی. اینم باقی مونده پولتون. چرا اینو بهم میدی؟ پیش خودت باشه. نه ممنون، من دیگه میرم. من 10 بار بهتون گفتم خدمتکارا عوض کنین اما شما حرف گوش نمیدین. سلام علیکم خانم. سغرا تو هم که همیشه یه ربع نیم ساعت دیر میای. خب خانم شما هم از اونور منو دیرتر تعطیل میکنی. حساب بی حساب میشی. خیلی حرف میزنی سغرا. اینجا رو ببین، کل آشپزخونه رو کثافت برداشته. خانم الان جارو میزنم تمیز میکنم. نه خیر، جارو رو ول کن. اول ظرفای دیشبو بشور. چشم الان فقط میشورم. زودتر دست به جنبو. این در رو باز کنین. داداش ابرار چرا در رو محکم میزنی؟ والا منم علاقه ای ندارم در رو محکم بزنم. الان 2 ماهه که اجاره رو ندادن، حالا هم در رو باز نمی‌کنن. داداش ابرار به جای جیغ و داد حواستو جمع کن. این قفل بزرگ رو در رو نمیبینی؟ قفل؟ نکنه مادر و دختر پولمو خوردن و فرار کردن. اینجوری میشه دیگه وقتی به 2 تا زن تنها خونت اجاره میدی. قرارداد باهاشون نبستی؟ نه بابا، من دلم برای هر دوتاشون سوخت و این خونه رو بهشون اجاره دادم به خدا. داداش ابرار تو هم فقط واسه زن دلسوزی میکنی. برو شما برو به کارت برس، من پیداشون میکنم. آره برو پیداشون کن، من که دیگه میرم. سغرا خیلی گرونی شده. تو چطوری میگذرونی؟ بازم خدا رو شکر، خدا گشنمون نمیذاره. فقط شیکم سیر کردن که نیست. آدم خواستهای دیگه هم داره. رویا داره. میگم تو هم رویایی داری مگه نه؟ نه خیر آقا، ما رویا نداریم. چرا؟ چون وقتی آدم به اون رویا نرسه خیلی ناامید میشه و هیچ زنی اونقدر خوششانس نیست که هر رویایی که داره رو بهش برسه آقا. تا کی تو خونه‌های مردم اینجوری ظرف میشوری؟ تو فقط اشاره کن، اون وقت هیچ حسرتی نمیمونه. زندگی آدمایی مثل ما زمانی روشن میشه که تاریکیای زندگیمون تموم بشه آقا. ببین تو هنوزم میتونی از این زیباییت استفاده خوبی بکنی. من گشنه نیستم آقا. من از گشنگی حرف نمیزنم. تو منظورمو میفهمی مگه نه؟ معلومه که همه چی رو میفهمم. نیت آدما رو میدونم. یه زن این چیزا رو خوب متوجه میشه. شاید تو ارزششو نفهمیدی. این چیزایی که امروز نداری میتونی اونا رو داشته باشی، اونم در ظرف چند دقیقه. من طبق نیازام پیش میرم، زیاده خواه نیستم. سغرا به من گوش کن. ببین اون تو اینجا چی کار میکنی؟ ببین من داشتم در مورد خانواده سغرا میپرسیدم. مگه نه سغرا، درست میگم؟ آقا شوکت، تو به فکر خانواده خودت باش، نه خانواده اون. تو برو دنبال سمیرا بیارش خونه. باشه الان میرم.
تو چرا اینجا وایسری وقت تلف میکنی؟ زود باش دست به جمون خونه رم تمیز کن. زود باش با من بیا. دارم میگم با من بیا. ولم کن رمضان، دستمو ول کن. من با اینجا نمیام. چرا نمیخوای بیای؟ خجالت بکش، من زن تو هم. من به پول در آوردنت که نیستم. که اینطور؟ پس تو بهم پول بده. آخه از کجا بیارم؟ من که پول ندارم. زن دروغگو، داری دروغ میگی. من خودم دیدم که صاحبکارت بهت پول داد. اون کجاست ها؟ اون پولو واسه سایر دارو آوردم. واسه داروی سایر خیلی نگرانی، ولی واسه من نگران نیستی ها؟ بزن، هر چقدر میخوای کتکم بزن. من دیگه ازت نمیترسم. چی؟ تو چی گفتی؟ به فکر شوهر دستان نیستی ها؟ مگه تو خیلی به فکر من بودی ها؟ از وقتی عروسی کردم یه روزم نفس راحت نکشیدم. و تو خودتو پدر میدونی؟ این بچه یه لقمه غذا نداره بخوره. تا حالا شده بهش بگی بیا بریم بیرون تفریح کنیم، بیا برات اسباب بازی بخرم؟ گفتی؟ ساکت شو. با شوهرت زبون درازی نکن. پس اینا رو از کجا میاری؟ ببینم فقط واسه من پول نداری؟ من تو خونه مردم کار میکنم که شکم خودم و دخترم رو سیر کنم. واسه مستی تو هیچ پولی ندارم مرد، بفهم. من که میدونم با کی رفت و آمد داری. اون آقا باید چی کار داره؟ بگو. اون هم سن پدرمه، منو دختر خودش میدونه. پدر؟ یا چیز دیگه؟ شوهر خودتو احمق فرض کردی؟ قربت رابطه پدر دختری و زیر سوال نبر، بی حیا. فردا به دخترتم یاد میدی. تو هر چی میخوای فکر کن. ببین، برای آخرین بار میگم، بهم پول میدی یا نه؟ پول نمیدم. نمیخوای بهم پول بدی؟ بنا اینکه با من بیای. حالا که اینجوریه دخترمو میبرم باهاش پول در بیارم. بریم دختر. دست از سرش بردار. تو باید با من بیای. ولش کن، دستتو بکش. چی شد؟ برو عقب. خیلی خوب. آروم باش. خدا میکشمت. از اینجا برو بیرون. بهت دارم میگم کار خوبی نمیکنی. برو بیرون. به حسابت میرسم. چیو شکستی؟ چیزی نیست خانم. دوباره یه چیزی شیکوندی. ببین سغرا، خیلی حواس پرتی. یادته بهت چی گفتم؟ ها؟ امروز میخوای کلا تو آشپزخونه باشی؟ خانم الان تمومش میکنم. من اگه همین امروز خدمتکار پیدا کنم تو یکی رو از اینجا میندازم بیرون. نه خانم، من معذرت میخوام، خواهش میکنم. بیا من میرسونمت خونه. نه ممنون، لازم نیست، من خودم میرم. من میدونم که تو میتونی بری، ولی میخوام باهات حرف بزنم. چه حرفی آقا؟ تو ماشین بشین که بتونیم حرف بزنیم. نه آقا، من باید زودتر برم خونه. سغرا نترس، هیچی نمیشه. بیا بشین. سغرا بیا بشین. ببین سغرا، من میخوام هوشیارت کنم، پس منو اشتباه درک نکن. اگه با دنیا پیش بری همیشه جلویی، وگرنه عقب میمونی. واسه من فرقی نمیکنه آقا که جلو باشم یا عقب، فقط میخوام زندگی خودم رو بگذرونم، همین. ببین سغرا، تو منظورمو نفهمیدی. شاید تو هم مثل دیگران فرصت جلو رفتن رو داشته باشی. من نمیخوام با دیدن راه دیگران راه خودم رو خراب کنم. آقا لطفاً ماشین رو نگه دارید، من خودم میرم خونه. بهتون گفتم ماشین رو نگه داری. آقا دارین چی کار میکنین؟ چرا تون میری؟ به حرفام دقت کن و تلاش کن بفهمی. من خوبی تو میخوام. من میدونم که تو میشنوی. من فقط به خاطر تو میام اینجا. من میخوام به هر قیمتی شده به دستت بیارم. اگه تو بخوای من با مادرتم حرف میزنم. سایری، پسر حاج آقا چرا پشت در وایستاده بود؟ با چی کار داشت؟ نمیدونم مامان.
تو که باهاش حرف نزدی ها، در رو باز نکردی؟ نه مامان، تو که میری در رو از بیرون قفل میکنی. چطوری میتونم باز کنم؟ آره خودم میدونم، بیا داخل. مامان به چی فکر میکنی؟ چرا غذاتو نمیخوری؟ تو چه فکری میکنی؟ این که من خیلی بدم؟ آخه این چه سوالیه که میپرسی؟ فکر میکنی یه زن نمیتونه بدون مرد زندگیشو بگذرونه؟ یه زن نمیتونه تنها بچه‌شو بزرگ بکنه؟ مامان چی شده؟ چرا از این حرفای عجیب غریب میزنی؟ منو میترسونی. باید بترسی سهیره. هر زنی باید بترسه. این جامعه مرد سالاره. آخه این مردا چرا میخوان بزن و زور بگن و حرف زور بهشون بزنن؟ اونا فکر میکنن زنا ضعیفن. آبرو و احترامه. زنا مگه یه چیز سر راهیه که هر کی بخواد بتونه ببرش؟ مامان چرا امروز انقدر عصبانی؟ کسی چیزی بهت گفته؟ وقتی امتحان زندگی طولانی بشه آدم کم کم خودشو میبازه. منم دارم میبازم. نه مامان، لطفاً گریه نکن. من میخوام همیشه خوشحال باشی. تو چه کارایی که برام نکردی؟ از خودت گذشتی. مامان اگه تو بشکنی پس منم از بین میرم. سلام داداش ابرار، شمایی؟ داداش اینا رو ول کن بابا. خدا رو شکر که شما برگشتین خونه، وگرنه من فکر میکردم که پولام از دستم رفته. ببینم شما در قفل کردید، کجا رفتید؟ من رفته بودم واسه کار. خیلی خوب ولش کن. اجاره 2 ماهو بده. رسید برقم براتون فرستادم. اونم سر وقتش باید بپردازی. اگه فیوزو قطع کنن همه پولشو از تو میگیرم ها. تا فردا پولتون رو میدم داداش. خیلی جالبه. واقعا زمانه خوبی شده. راستی در مورد ضامن بهت گفتم؟ الان کی ضامنت میشه؟ ضامن؟ خب من هنوز با صاحبکارم صحبت نکردم. فردا باهاش حرف میزنم. ببین سغرا، من نمیخوام مشکلی برام پیش بیاد. اینجا واسه اجاره نشینا قوانین خیلی سخت شده. یا یکی رو ضامن بیار یا 6 ماه اجاره رو پیش بده. من تلاشمو میکنم داداش ابرار، ولی نمیتونم پول 6 ماه اجاره رو بدم. باید بفهمی که این خیلی مهمه. به جز این که راه حلی نداره، وگرنه باید خونه رو خالی کنی. و در ضمن من این حرفا رو از قبل بهت میگم تا بعداً مشکلی بینمون پیش نیاد. داداش ابرار، حتما یه راه دیگه ای هم داره. شما بهمون بگید. آره، یه راه دیگه ای هم هست. هست؟ چه راه حلی؟ منم میتونم ضامنت بشم اگه تو به هم ضمانت یه چیز دیگر رو بدی و زیرش نزنی. منظورتون چیه؟ چه ضمانتی؟ خودتو به خنگی نزن. زن که به یه اشاره همه چی رو میفهمه. و بعدش هم کی بیشتر از یه زن یه مردم میفهمه؟ اینا همش مال تو میشه، فقط یه بار. شما خجالت نمیکشین داداش؟ خجالت واسه چی؟ زن تنهایی مثل تو واسه مردم مثل الماسی میمونن که وقتی پیداش کنن از خوشی غرق لذت میشن. داداش ابرار، آها، چی؟ به چی فکر میکنین؟ شما گفتین یه راهی هست که نه 6 ماه اجاره رو بدم نه ضامن میخواد ها؟ آره، تو 2 ماه اجاره رو بده، بقیه‌شو یه کاری میکنم. خیلی ممنونم داداش، شما آدم خیلی خوبی هستی. من این لطفتون رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. تو این زمونه کی بی دلیل به کسی خوبی میکنه آخه؟ اطراف ما آدمایی که درو باشن خیلی زیاد هستن، اما من یه چیزی رو خیلی خوب میدونم. هرچی تو دل آدم باشه همون تو زبونشه. شاید تو درست میگی. خب من دیگه برم. سغرا، چی شده امروز خیلی ساکتی؟ نه خیر آقا، یه خورده ناخوش احوالم. دارو خوردی؟ پیش دکتر رفتی؟ نه آقا، الان خودم خوب میشم.
تو این مسائل نباید بیخیال باشی. بری من تو رو پیش دکتر میبرم. نه نمیخواد. من بعدم میرم. شما زحمت نکشین. ببینم سغرا، تو امروز نگفتی که باید واسه کار به یه خونه دیگه بری؟ همه چی خوبه؟ خب آقا، من کار اون خونه رو ول کردم. چرا؟ دلیلش چی بوده؟ شما دلیلشو نمیفهمین. لطفا نپرسین. من نمیفهمم یا تو نمیخوای بگی؟ نه، همچین چیزی نیست. فقط نمیخوام غیبت کسی رو کرده باشم. حرف زدن پشت سر بقیه غیبت محسوب میشه. سغرا، آدمای تحصیل کرده اینجور حرف نمیزنن که تو میزنی. میفهمی چی میگه؟ از کجا این حرفا رو یاد میگیری؟ تو هر حرفت یه گیرایی هست که نمیفهمم. من آدم تحصیل کرده ای نیستم، اما اینو میدونم که بعضی چیزا رو با گذر عمر یاد میگیری و میفهمی. تو هیچ وقت در مورد خانوادت حرفی نزدی. اگه خانواده ای بود که میگفتم. معذرت میخوام، نباید سوالای شخصی بپرسم، میدونم. من امروز دیر سر کار میرم، تو خونه کار دارم. یه لیوان چای واسم میاری؟ چشم. سغرا، تو تا امروز در مورد شوهرت چیزی نگفتی. اون مرده. معذرت میخوام، نمیدونستم. منم نمیدونستم قراره اینقدر زود بمیره، قبل اینکه تاوان کاراشو بده. تاوان؟ زندگی کردن تو این دنیا همینجوریه دیگه. باید تاوان بدی. نه سغرا، این دنیا جای قشنگیه. واسه زندگی کردن نباید تاوان پس بدی. تاوان و سزا رو اون دنیا میدی. از این زندگیت لذت ببر، همه چی رو فراموش کن. من همیشه ازش متنفرم. این که خودتو دوست داشته باشی بهتر از متنفر بودنه. بعد میبینی که زندگیت عوض میشه. زندگیم که عوض شده آقا. این افکار و احساسات آدماست که بستگی به خودشون داره. تو هر چقدر به خودت سخت بگیری همونقدر سخت میگذره، میفهمی؟ هر چی میخواست بشه شد دیگه، اینطور نیست. فراموششون کن. قدم به جلو بردار. میفهمی چی میگم؟ نترس. میرم براتون چایی بیارم. خدا رو شکر که اومدی. زود باش برو باغچه رو تمیز کن. خانم، میگم میشه حقوقمو زودتر پرداخت کنی؟ چرا زودتر میخوای؟ من دیگه نمیخوام بیام. آخه چرا؟ خانم لطفاً فقط حقوقمو بدین. آها، تو از حرفای دیروز من ناراحت شدی؟ ببین سغرا، دیروز فشار خونم یکم بالا بود. من ازت عذر میخوام، باشه؟ نه خیر خانم، معذرت نخواین. من همچین چیزی نمیخوام. پس بگو دلیل چیه که میخوای بری؟ دلیلی نداره خانم. اگه اینجا رو ول کنم به کارهای دیگم بهتر میرسم. ببین من با نیم ساعت یا 1 ساعت تأخیرت مشکلی ندارم. تو دیر بیا ولی کارتو ول نکن. من از کارت خیلی راضیم. منو دست تنها نذار. اما من کاری که آبروم اونجا در خطر باشه رو اصلا دوست ندارم خانم. چی داری میگی سغرا؟ مگه ما بهت بی احترامی کردیم؟ ما که تو رو عضوی از خانواده‌مون میدونیم. خانم منم خودم عضوی از خانواده شما میدونستم، اما خب نمیتونم جای شما رو بگیرم. چی؟ این چه مزخرفیه داری میگی؟
خانم، راستش آقا دیروز به من یه پیشنهادی دادن. بهم پیشنهاد ازدواج دادن. حتما دلشون به حال زندگیم سوخته. همین. تو چطور جرأت میکنی به شوهر من همچین تهمت بزرگی بزنی؟ من نمیخواستم بهتون چیزی بگم خانم. من حتی نمیخواستم چیزی رو پنهون کنم. شما فقط حقوقمو بدین، من از اینجا میرم. تو؟ اینجا چه کار میکنی؟ وقتی یه رابطه ای نابود میشه باید یه فکری به حالش کرد. وایسا، من زن بدفکر رو عقب مونده مثل تو زندگیم ندیده بودم. من به خاطر خدا میخواستم کمکت کنم. اون وقت تو؟ خجالت بکشین آقا، اسم خدا رو به زبونتون نیارین. بد چشمی و نیت بدتون از همون روز اول فهمیدم. ساکت موندم چون به این کار نیاز داشتم. عجب، به خاطر کار نیت بد و چشم هیزو هر دوشو میتونی تحمل کنی. نمیتونستی از من بپرسی؟ این به نفعت بود زنی که یه احمق. خجالت بکش، من دیگه میرم. وایسا، نمیتونستی دهنتو ببندی؟ همه چیو به زنم گفتی. به فکر آبروی خودت نبودی، حداقل به فکر آبروی من میبودی. آها، یادم رفته بود که فقط شما تو این جامعه آبرو داری. بالاخره مردی. من اگه بخوام تو یه دقیقه میتونم تو رو بدنامت کنم. حرفمو که فهمیدی؟ آره، شما کار دیگه ای بلد نیستی. آسون ترین کار بردن آبروی یه زنه. زنی مثل تو کجا تو این جامعه آبرو داره؟ هر کی بخواد میتونه ازت استفاده کنه. مامان پاشو، از وقتی اومدی خوابیدی. پاشو این چای رو بخور. مامان انگار تب داری، بلند شو. پاشو. هیچی نیست بابا. مامان داری تو تب میسوزی. صبر کن، الان میرم دکتر رو میارم. نه نمیخواد. کجا میخوای بری؟ ولی مامان تبت خیلی بالاست. چیزیم نشده، نگران نباش. به حرفم با دقت گوش بده. فردا تو به جای من برو خونه آقا کار کن. کسی نیست که اونجا کار کنه. فردا آدرسشم بهت میگم که بری اونجا کارشو انجام بدی. باشه مامان، میرم و به سرد بیارم پاشویت کنم. حرف منو گوش کن. با من دوست میشی؟ داری میشنوی دیگه نه؟ سلام، روزتون بخیر. علیک سلام، بفرمایید. آقا، من دختر سغرا خانومم. امروز من به جای ایشون اومدم. تو دختر سغرایی؟ بله، بهتون گفتم که. آره، ولی اون هیچ وقت ازت حرفی نزده. چرا بیرون وایسادی؟ بیا داخل. اینجا آشپزخونه است، بفرما. مامان گفته بود اول صبحونه میخوری. آره، شاید. شاید یعنی مطمئن نیستی؟ باشه، پس برو صبحونه درست کن. اول یه لیوان چای بیار.
بفرمایید اینم چایتون. الان صبونتون رو میارم. نه صبونه نمیخوام. واسه سغرا باید دارو بگیری نه؟ من میرسونمت خونه و به این بهونه هم عیادتش میکنم. خیلی خوب بریم. آقا مامان خیلی عصبانی میشن. هیچی نمیشه. من هستم دیگه. من بهش میگم. بیا. ببینم الان حالت چطوره؟ خدا رو شکر فعلا بهترم. شما چرا زحمت کشیدین؟ سغرا تو مثل خونوادمی. حق به گردنم داری. ممنونم آقا. تو هیچ وقت نگفته بودی دختر به این خوشگلی داری سغرا؟ بله؟ حالا فهمیدم تو چرا هیچ وقت از خونوادت حرفی نمیزدی. ببینم سغرا تو چند ساله که خونه ای ما زندگی میکنی؟ شاید 4 یا 5 سال. تو این مدت از من بدی دیدی؟ نه خیر آقا. تا حالا شده زن دیگه یا تو خونم بیارم؟ نه اصلا. این چه سوالیه که میپرسین؟ بعد فوت همسرم هیچ وقت فکر نکرده بودم که ازدواج دوم کنم. اما حالا یه فکرایی تو سرمه. شما چه فکری کردین آقا؟ خب راستش میخواستم بهت بگم که من میخوام باهات ازدواج کنم. ببین تو بیوه‌ای، مادر یه دختر جوونی. تا کی میخوای خونه های مردم رو تمیز کنی و اینطوری بگذرونی؟ من بهت قول میدم که دخترتو مثل دختر خودم بدونم و انشالله به وقتش اونم ازدواج میکنه و خوشبخت میشه. اون وقت تو هم بقیه عمرتو کنار من میگذرونی. البته اگه بهم اعتماد داری. یه چیزی بگو سغرا. من خودم با پای خودم اومدم خونت خواستگاری. باشه پس فکراتو بکن و تا فردا بهم خبر بده. باشه؟ مراقب خودت باش. من دیگه میرم. خداحافظ. به چی فکر میکنی مامان؟ سایره نمیتونم تصمیمی بگیرم. راستش منم خیلی گیج شدم. اصلا فکر نمیکردم همچین پیشنهادی بده. آقا با چه فکر این حرفو بهت زده؟ چطور ازدواج بکنم؟ مردم چی میگن؟ با یه دختر بزرگ میخواد ازدواج بکنه. من فردا به آقا جواب رد میدم. مامان اگه راستش رو بخوای من خیلی بدم نیومد. تو زندگیت خیلی سختی کشیدی و حالا هم اگه آقا دوست داره پس باهاش ازدواج کن. من که خیلی خسته شدم. تو هم حتما خسته شدی. بگیر بخواب.
چطور شدم؟ خوشگل شدی. راستی وسایل خونه تموم شده. برو خرید. من؟ آره تو؟ این حرف کجاش عجیب بود ها؟ خب معلومه مسئولیت خونه با تو. قبلا هم همینطوری بود. اینو بگیر. پیشت باشه. به سایره بگو برام یه لیوان چای بیاره. باشه. بیا تو. آقا چایتون آوردم. بگیر بشین، میخوام با حرف بزنم. چی؟ بیا بشین، بیا با حرف دارم، بشین. چه حرفی داری؟ یه داستان برات تعریف میکنم که چطور یه شاهزاده مشکلاتشو میگذرونه و به شاهزاده خانومش میرسه. شما دارین چی کار میکنی؟ این ریسک بزرگو به خاطر کی کردم؟ به خاطر تو. از چی داری حرف میزنی؟ تو نگاه اول ازت خوشم اومد. به دلم نشستی. چرا داری مزخرف میگی؟ مزخرف نمیگم، دارم راستشو میگم. من میخواستم تو رو به دست بیارم. مامانتم یه پله واسه رسیدن به تو بود. اونو که حتی لمسش هم نکردم. اون همون جوری که بود هست، همون جوری. محض رضایی خدا بذارین من برم، من جای دخترتونم. آره ولی دخترم که نیستی نه؟ التماستون میکنم بذارین برم. خب بفرما برو. کی مانعت شده؟ چطور میتونم بذارم به این راحتی ها بری؟ سایره، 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 دخترم، سایره، سایره، سایره. آقا شما نگران نباشید، من حواسم هست. نگران نباشید. آقا گفتم دیگه. آره انجامش میدم. خیالتون راحت باشه. انجام میشه. خیالتون راحت. به کی تجاوز شده؟ به تو یا به این؟ کی بوده؟ میشناسیش؟ آره میشناسمش. اوی کاشف. بله قربان. به آبدارچی بگو برام یه چایی بیاره. خیلی خوب. باهاش چه نسبتی داری؟ فقط یه مادر میتونه اینقدر نگران بچهش باشه. مادرشی؟ خب بگو ببینم اون آدم کی بوده؟ شوهرم بود. چی؟ پدر این؟ تو عقلتو از دست ندادی؟ داری به پدر تهمت میزنی؟ ناپدریش آقا. آها. پس به خاطر حواس توی که این بلا سرش اومده ها؟ این چه حرفیه؟ اوی صدا تو بیار پایین. فراموش نکن داری با کی حرف میزنی. آقای پلیس لطفاً علیه شوهرم شکایت بنویسی. ببین خانم این یه شکایته. به همین راحتی نیست که شما بگید و ما هم درجش کنیم. حالا چه مدرکی داری؟ مدرک؟ این دخترمه مگه نمیبینی؟ حال روزشو نگاه کنی بهش تجاوز شده. شما باید به شوهرم سخت‌ترین مجازاتو بدی. خانم محترم کار ما پیدا کردن مجرمه نه حکم دادن. یه توصیه بهتون بکنم فراموشش کن. شما که سیستم ما رو میدونی. چی بهتون بگم؟ به جز آبروریزی هیچ چیزی به دست نمیاری. حالا فرض کن شکایتم کردی ولی فقط سرگردون میشی. بریم سایره جان، بریم.
اوی پسر کاشف، بله قربان. مگه بهت نگفتم چای بیار؟ کجا رفتی؟ چشم قربان، الان میارم. بله. با مهمونا که خوب رفتار کردی ها؟ آدم مهموناتون رو چشمه. دست به سرشون کردم، هیچ کاری نمیتونن بکنن. آقا شما اصلا نگران نباشید، فقط حواستون به ما باشه. نگران نباش. وقتی بخوایم گناهمونو پاک کنیم نگران پول نیستیم، پس نگران پولت نباش. بده من ببینم. خوشمزه است. اینجا خونه منه. کاروانسرا نیست که هر وقت دلتون بخواد برین. شما دوتا کجا بودین؟ نکنه مادر و دختر عیاش شدین؟ آدم پس تو عوضی مثل تو ازدواج و عیاشی میدونه. تو با فریب با من ازدواج کردی چون فکر منحرف دخترمو میخواست. آره مگه تو چی داشتی که باید باید ازدواج میکردم ها؟ اشتباه کردی، به جای خودتونو فرستادی واسه کار. دل که دل، خب منم عاشقش شدم، با تو ازدواج کردم، ولی رابطم با دخترت بود. خب که چی؟ شورشو در آوردی. بفرمایین جناب پلیس، مجرم به جرمش اعتراف کرد. این چه مسخره بازیه؟ جمعش کن. مسخره بازی نیست، واقعیت. این تویی که زنا رو به مسخره گرفتی. دستگیرش کنید. آقا دارین چی کار میکنین؟ سغرا به اینا بگو که سوء تفاهم شده. ولم کنین، بگو که اشتباه شده. بگو سغرا. ممنون خانم فرح، به خاطر شما تونستیم یه مجرم رو دستگیر کنیم. آقا ازتون ممنونم که بهمون کمک کردین. این که وظیفه‌م بود. ممنونم ازتون. ما اونو حتما به سزای عملش میرسونیم و شما نیازی نیست که بترسین. به طور قانونی شما همسرش هستین و میتونین تو این خونه بمونین. با اجازه. مامان اینجا نمونیم، بیا بریم خونه خودمون.